یه جن پیدا کردیم. جن فاگ نشون میده. این موجود بی سرپا در حال فرار کردن است. لطفاً با شماره 85085 تماس بگیرید و این گو را پیدا کنید. حس چی؟ حس چی؟ خب بخون. من امشب دوستش داشتم. داداش. من امشب دوستش داشتم. خب برو گم شدی واسه همونو سر بردی. از این برم بالا؟ ها نظر چیه؟ بام بیری بام بیم بو. نوش جونت. دقیق. طبیعت رو بنگرید. اصلا پاتوق شاشیدنه. Broken angel, I'm so lonely, listen to جواب پشتشه. خدا رو شکر. الان سرپام واسم. دست بگی به این. جای درخت. جا زیاد داره. ببین این لامصب این شاخه ها این رفت تو پام. ببین اندازه دست خر میمونه. برو سعی کن این دفعه میتونی. برو تو میتونی. اورا ببین برسی اونجا بعد یه موز جایزه میدم. جا پا نداره. مشکل من نیست. جا دست نداره. میخوام من قلاب بگیرم. با هم میگوزی. قلاب بگم. خب قلاب بگم واقعا میدی؟ آره. خب باش بذار من دوربینو بکارم. ای نیافتم. ببین من به چرا زانو میزنی؟ آه دهنتو. با زانو اومد تو دماغم. بریم. امیدم همون اصلا الان میافتی لعنتی چه وایسا من عکس بگیرم. وایسا یه دقیقه جاپامو اوکی کنم. یکی برو گم شو. تلاش اول خوب بود. درخت بعدی من اینو باید برم. برو. هر ریده درخته. چه صدق خنده ای بوده. چی؟ شاش می‌نیدی میشستن. حتما دیگه وقتی دلشویی نیست. این عنکبوته رو نه میبینینش یا نه؟ فوش با دهرج منم نمیبینم. برو نگاه کن یه عنکبوت خیلی میمون میخواد اینجا بره بالا. خود میگه خودم میتونم برم. خب برو. فوقش رو شاخه ها میفتی دیگه.
ببین سعی کن سمت چپت نیفته، سمت راست اینا فکرم بشه. اینور بیفتی از 180 نقطه سوراخی. بگو موفق شدم. ریدی آره. همونجور که مشاهده کردین ریدم. ولی من چقدر چشم پف داره. مرسی. جن خودمو میگفتی؟ بله. وای یعنی مغز دو تازه فهمید کیو داشتم میگفتم. گفتم جن بعد فرق کرد و گفت منو میگی، گفتم آره. خدا مرگ الهی بهت بده ان شاء الله. خدا مرگ الهی بهم بده. مرسی که فهمیدی. مغزم با این جنه رو بکشم. من سخر بدی. یعنی خود خری. اوه سارا میگی خونه اجنه رو پیدا کردم. اینو همینا میکنم. بابا تو رو نمیگم که. تجهیزات فیلم برداری. زری بزن دیگه. خیلی اوضاع خیته. خیلی اوضاع خیته. خب بعد از این نهار وقت چیه؟ صحبت بازی. روشون چی نوشته؟ عدد. آواری کلا. حالا تو یه عدد انتخاب کن بین 1 تا 60. نگو ولی. خب انتخاب کردی؟ آره. خب تو این هست؟ باشته نگاه کنم. نوچ. نه دقت کن قشنگ همه رو نگاه کن. دقت کردم. یا شب باورت نشه ولی آره. بوم بوم با بوم با یا نه شاید آره مطمئن؟ آره تو این سه تا بود. آره خب خب عدد مورد نظر شما؟ عدد که انتخاب کردی 44. آره نمیندازم. آی چه نازنینم رو ببینید. نکن نمیدونم سلاخ خودمه. آقا میخوام جهت حقیقت بازی کنیم. خب جه یا ه؟ برای شروع برای اینکه ویدیوی جرأت بوده. جرأت بیاین لیست بزن برادر. بیا اینو بخور. یه لیست کوچولو هم بابا توی سوراخه. بابا توی این سوراخه من چی رو لیست بزنم؟ یه لحظه دم کن دیگه. اه چندش زبون تو الان نمه. التفا What؟ رو من تو. تفا آره حقیقت. حقیقت. تا حالا فوش دادی که مامانت هم بشنوه؟ آره بگو. چه گویی لیستی؟ بعد چند دقیقه
یه سنگ لیسیدم. ج یا ه؟ یه ه بده. یه ه بده. اگه میتونستی یه نفر تو دنیا بکشیش کیو میکشتی؟ چه شکلی میکشتی؟ بگی من جرت میدم. توی آدم نیستی. به این فکر نکردم. خب بایستا. ج. بری پشت اون فنسا یه لحظه بعد برگردی. این که خیلی آسونه. واسه این پشت کارخونه بهتره که باش برو. اینجا الو مغز تو واو. اوی ببین چه کاره. حقیقت یا جرأت برادر؟ جرأت. اون خاکا رو میبینی؟ برو باهاش یه زبدر بکش رو صورتت. یه زبدر بکشم؟ رو صورتت آره. حاجی سکش داشیده اینجا. خیلی زیاد چیز نمیندازه ها. نه مهم نیست. مهم اینه که بماده. چی؟ وای پاره. حقیقت. خب من رسیدم خونه و ولاگو همجا تمام میکنم. مرسی که نگاه کردین. البته همونجوری که میبینید صورتم هنوز کثیفه، باید برم دوش بگیرم گوه میدم. و اینکه مرسی که نگاه کردین. سابسکرایب کنین، لایک کنین، کامنت بزنین و نظرتون درباره این ولاگ بگین. و دیگه چی تا ویدیو بعدی پیس.